باز از دور تو را دیدم و رفت دلم از ره گذری خاطره ها. موی افشان تو یادم آمد با همه زمزمه شرشره ها. آه آن شرشره ها خوش بودند، پاک و شفاف و خیال آلوده. موی نابافته ات می لرزید همچون نبضی من ناآسوده. آه آن شرشره ها را دارم در دلم مثل جنونکاری عشق. از تو آن شرشره ها می خوانند یادگاری ز جگرخواری عشق. یاد دارم که چسان گیسو را زیر یک شرشره تر کردی. بعد از آن با همه احساس شدید در دلم شورش محشر کردی. بعد از آن با همه طوفان جنون تو مرا خوب به گرداب زدی. به دل سوخته خاکستری من باز آتش زدی، باز آب زدی. بعد در دامن ورزاب دره دامن وصل تو در دستم بود. من تو را داشتم و دیگر هیچ، بس که از عشق همین قصدم بود. بعد از آن عشق تو در سینه من برق زد، شعله آزاد کشید. من نگفتم به فلک دادم را، بس که آغوش تو بر داد رسید. مدتی چند چو هم قسمت من بودی در آغوش ارمانهایم. با هم از سادگی و بی جرمی بودی سرمنشه اسیانهایم. چه کنم نوبت اسیان بگذشت، خون من سرد شد از گرمی درد. بعد افسوس و پشیمان خوردن آه سردم به دلت کار نکرد. ای دریغی همه آن سادگی ها که تو بر شیر همی مانستی. تو نه آنستی کنون که بودی، من نه آنم که تو می دانستی. یاد بادا همه آن منظره ها، یاد بادا همه آن خاطره ها. یاد از دامن ورزاب دره، یاد از زمزمه شرشره ها.